وسط شعله کمی مادر بکند، از مسیر ببریدش که تماشا نشود، چشم از این در همسایه به او وا نشود. اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد؟ اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد؟ پیرمردی که خمیده است کشیدن دارد. شعله تازه به چشمان غمینش نزنید، آسمان است و در این کوچه زمینش نزنید. شاید این کوچه همان کوچه زهرا باشد، شاید آن کوچه باریک همین جا باشد، شاید این کوچه همان جاست که زهرا افتاد، گرچه هم دست به دیوار شدم با افتاد.